خیلی چی کنی؟ آورا بدین محمد چیکارش داری؟ من ایدی گوچه گویا با و محمد سپردم زینب تغییر کنه تا اصلا بینام منشنه، یعنی اگر بفهمم زینب خو میکشمش. تو اون روز ریمیتش پش گفتیم بره تعقیبش کن. کن. نگوی اصلا. یادم رفت فراموش شدم اینقدر درگیر کار لنابیم. تا برم بینام من یک گوچه، یعنی وای به حالش اگر بفهمم زینب این کار دست داشت زنده دیدمش. کوری خبره دنبالش باغ هرچی زنگ زمان که شمارش جواب میام اون باقی بی که او سری رایمتش خوشه منه هم ملفر روی خوش سلام بیا بتا برم سر حکوری نیت زنگ زنم جواب نیم تماس 3 ساعته تماس بگیرم باید اصلا انگار نیگم تو بی؟ یعنی دوباره داشت اسم نوا کشیدی؟ نه اشکست تیمه گوش خاموش. من ایدی اندازه همون دوباره تعقیب کن. تعقیبش کی؟ او زینب بگوی؟ ها زینب همون موقع که ایدی گم یه ساعت بعد رفتم سراغش. خب آدم بود بگم سیر از دم هنر شد تا محل کارش کلا داخل رفت آمد هر سر زاره بدینش بیا ولی چیز مشکوکی هیچیش نیم مثلا بخوام چیزی بگم مثلا هیچی نه بخواد جایی بره یا زنجی چیزی دوش ساعت 8 بدینش بی؟ دوش داخل مغازه 28 اصلا تعمیم تماس گیره با چند نفر تماس گیره؟ دوش فکر کنم بیا تماسی ساعت 8 فکر کنم 2 نفر زنج اجازه بی خب هم چیزی نام بهش فقط چیز خاصی بهش بعدش زنگ بهش کنازه؟ دوش ما رایم خواستیم لنان بیاریم شما کردی؟ مو اینا گروگان گیرل درامه بیاریم دوباره ما زنیزان و همی باقری اومد دوباره پیاکو فهمی و فقط زینب زنگ زایی بسای بوشه گوشه زینب چی تو فهمیدی؟ کی تو بی؟ فقط ایدی بیه که همی باقر این کار ایدی؟ فکر نکن چون اون موقعی که زنگ زیبیان و زینب زنگم زیبی بود کنه وشگم هرم برم مدین لنا ها با اوسه ایدی قارنی سرم گوش نقد کنم و دیگم گوش نقد کنم خیلی چیان گفت مخوام مشکل کنم و زینب چه رای درامه گوی و زینب ده نه آیمی که ایطوری بگو به نظر خوشه اصلا باقری نمودوش خیلی باش جر کردم گم حالا هر کی ده مسئول پرونده دورموبی تا حالا 100 بلا پیدا کردن که اصلا اینگار نه اینگار یه بلا ایتوگی یه بلا اوتوگی معلوم نیست چه بتونه خیلی هم ناراحت و بیگو موقع غیر شیک کاری خودم میام هی واقعی گردم ای و رو بر نونم بخدا حالا منتظر تماس رو میگو امروز با پیل تحویل بی حالا ده نونم چه کنم نیه برم با هم ده تبکی مشکلی نه به نظرم ایدی مشکولی زنی کردم به نظرم به کارتش هستم این بشیر کنه چی ببرد دیشه به نظرم حتی همون باقری خوش هم مشکولی شاید دوش کردن تا به 3 نفر اینجوری بود چطور باز خبردار بود حتما یه چی بشه سفر باید تو گفتی دیگه نه قبل از اینکه بخوام برم من چیز به خبر داشت ایدی سه آنو مثلا ده حالا امروز پیله لاوردم تلفن و یه زنیزم رفتم برم بده باورم که بکی و من بکی چه به نظر من یه روز یه کار بیا کن
تبه چیش بگوید چی؟ خواهم برم ته وکیل خودم شک دارم بگم چی بد خواهم برم ته وکیل بگم ببینم من چی ترسیم میکنم مثلا خواهم یه شکایتنامه تنظیم کنه سر باقری هیچ کار رسیمونه که اصلا هیچ پرونده نه هیچ جورم پیش نمار پرونده مخواه دارم پیش برم اصلا مشکل عصبی پیدا کنم نمیچنم اصلا مطمئنی باقری معمول هستن؟ خواهم یه نگاه اصلا برم بینم مثلا استلام یه چیزی بجرفتی هستن؟ ما استلام نگیرم فقط یه دونم در ذهنمه و ما دوشند رو گویم دم اداره پیادت که نه بارم دمونم اون میگم اون بهترین مأمور هم که مطالعه پرنده ناشتون چیز دست ما رده بود ما هر پرنده داشتم همش به سرانجام رسیدن ایگوی ایشانسی چه پیل جور کن ایشانسی چه پیل جور کن آمو تو چه کردی؟ به نظر من برای استلام شد بیرفته بین اصلا معمولی یا نه شاید اصلا کار خوش بوده چه خبر؟ بشین شما چی ما به شما بپرسم شما چی کردید؟ ما هیچی آقای باقی بس هیچ کارتمون میکنه دوشم ما بس عشق بسته با هم بس کردیم ما هر وقتی زنگ زنیم و اون آقای باقی رو زنگ زنیم که بیاد اون میفهمه اصلا ما به همه شک پیدا اصطلاح شما مطمئنه چه کجا آقای باقی دارن؟ نورشون نیست شما یه کاری چی را تو معرفی که آقای باقی خوشم اصلا ما نونی ما اصلا نه سر پرونده خب یعنی خوشم داخل خوشم امید در ذهن خب می‌خواستم برم که یعنی بفهمم پرونده تا کور بیشتر خب بعد از تو دیوم یکی در ذهن بالا بوم آقای باقری و از دایره جنایی و پرونده دورت ما دارم پیگیری کنم اصلا هیچ کاری آقا نکنه سیما یعنی ما شگاه میگم بابا چطور باید بفهمن که تو تیمنی اصلا هیچی من نیگو نونو میتونه شکایتش کنیم میخوام نونو چه کار میکنن با حضراتی که به تو دوباره زنگ زدن بله ما هر بار مثلا زنگ زده خودم رو چاره نشد او روشی چطور اومد امتحان کردین؟ که گفتم هر بار یکیش امتحان کنیم یه بار بگیریم امتحان کنیم یه بار محمد نه هر وقت دیم فرقی ناره باقری بوی فهمه باقری یعنی فرقی با اونه نداره باقری چه بوی فهمه باقری بوی فهمه الان ما نونو باید چه خواهی بسرار بریزم ما دوش رویم که یعنی در کلن دوره پس بگیریم هم زنگ خیلی فوش تسیت که دوباره به آقا گوییم بیوم اما نگوی بشنه یا قبلش رو گفت 500 بشکش یه تنه ما رنگ دن نه و زنده رسیده کنم فروخت میده تا پول جور کردیم و الان واقعا قرار امروز دوباره زنگ بزنه ما به زینب شک داشته بیام خودی خوب معبد فرستان و دین زینب بگو اصلا هیچ چیز رو مشکوک جای مشکوک بره تماس مشکوک هیچ چیزی نشته که بخواه بگو بچه چیزی نیم باش روزی نوبت ما باقی فرش نداریم من رفتم دست 2 روز شو روز هر ذره دنبالش کنم ولی چیزی مشکوکش نیست اصلا مشکوکی باشه که بخواد با کسی ارتباط مشکوکی داشته باشه تماس مشکوکی در اون جای رفته اون چیز ازش خب یه احتمال داره که به نظر شاید از خودم آقای باقری اطلاعاتی که ما بگیرن بفهمن تلفن از خدای باقری استعلامش ایجرانسی که اون کاری مثلا که داخل پرونده‌ریزی چطور میه چی شده اصلا چطوری نشکلی میدید چیزی نشکلی یا اسم مشخصات دقیق بدونید اگه کلی میدی شه بدید یا کلی دیگه بدید اگه نداره مشخصاتش بدید نام منایش بدید کافی ابوالفضل باقری او از دایره جنایی اومد حدود 10-12 تای پرونده‌ای داشته که
مسئول بررسی پرونده شدی خوشی عکسش که داشتم تو گفتم یه گفتید اونه رفتیم دنبالشون و چیزی ازشون پیدا نکردیم. نه بابا این باقری هم پرونده باقری پرونده هاشون حالا استقلالشون میاره بالا. بهتره یه چه پرونده تنظیم کنیم. علی آقای باقری هیچ کاری نکن. هیچ کاری پول چرا پول بشکن تا الان؟ هنوز هیچی نده و آقای باقری یه 20 من دویدش 20 من فقط الان بهش بودیم. یه داخل چند تا پرونده داخلی چند تا پرونده‌ای که داشته خب داخلی تقریبا 12 تا پرونده می‌گیریم اون سیستم 300 دوبیه داخل 10-12 تاش دقیقاً همینطوری شکست خورد. هیچ چیزی هم هیچ پرونده‌ای هم به سرانجام نرسوند. شما سیچه اول کاری که ایرین خیلی یه نفر به قول گفتنی سی پرونده تو استخدام کنین سیچه اول استعلام میشه میگه خب ما اومده بودن خودتون خب استعلام نمیده استعلام نمیده شما این شخص از طرف خوشون اومده ما نگفتیم که دیگه اصلا مثلا خودشون اومده شما فکر کردون که شما رفتین شکایت کردین اصلا آره شکایت کردم خب یه از طرف دادگاه خودتون اومده خدا در اومد و اومد و از طرف دادگاه اومد بابا یه حرف بزنه همی یکم شکایت اصلا از طرف دادگاه نیومد خب شما شکایتنامه تنظیم ببین برای کاره برای اون شکایت کنید شما هم واقعا اومدم که تو با یه تقریبا قصدی به دست من خیلی آره بازی واقعا چند روز درگیرشون خیلی درگیرشون داشتم پروندهش اصفهانی داشتم پی بردم اکثرا سر رو پرونده یعنی دارم چیزی که سیلی کنم با یه آقا به جایی میرسیم به نظرم بدیم پنج شکایت میرسیم یه خوشی آقای باقری مردم علیه اعلام شکایت میرسیم دیگه اگرم خواستی آقا تو بیاری چیزی داشته بود بگون آقا ما نیاز بشان داریم بگون من نیاز دارم به شما نیزی اصلا باش هیچ همکاری دیگه نکن چون داره اطلاعاتتون هیلی به نظرم داره این شخص داره اطلاعات میده و یکی از محمد بکنم یه نوعی شاید کارمون محمد میده کار محمد خوش کنه پیداش کردم ولی نه تقصیر رو نبیرستم یعنی مطمئن رو تقصیر رو نبیرستم پس شما الان آخرین وضعیتتون با افرادی که به زنجین چی بهشون گفتیم؟ چی؟ گفتین آماده کنید این آماده که دوست وزارت هم قرار مایده که پیله بهم شده اون باقری که اومدی درونه که من نگم باقری رو بیاری باقتون اصلا زنگ نزنین باقری بعد خیلی التماس پیامه شد درونه که باشه امروز یعنی قرار خانم کنه امروز هم پیام ندارم پول جور کردینه؟ آره خب فاطمه شما دیگه به باقری دل نبرین کاری تو انجام میده خودتون هم خطرناکی که بخین باشون درد دوستی میانی مجبورین پول بشی برین و ما یه چیزی اگر بپریم یه دوتا تراشه بتویدم ردیاب داخل کیف سعی کنیم جاساز شو کنیم خب گفتی پولتون کامل آماده کنیم داخل چمدون میدیم خب سعی کنم که دوتا ردیاب به تو برم ردیابه داخل کیف جابجایی کنین و تا بفهمیم کنیم این بنده خدا نمیام تا لاباتون یک کامله از فامیل خودتون بله اعتماد باشته بکنید بله نه از قضیتون بله خب فاطمه دوتا ردیاب سیمون خیلی بزرگی حالا سیتون یه داستان داره یه ردیاب بزرگ یه ردیاب به ردیاب بزرگ ببینیم یه جایی که مثلا پیداش کنه راحت پیداش کنه خب یه ردیاب کوچیکه به تصمیم یکی از داخل بسته‌های پول داخل یکی از بسته‌های پول باز کنیم اینا بریم داخلش خب اینا که پیدا کنن فکر کنن یعنی یکی یه دنبالیو میگرده ما ایتونه با توجهی و ردشون رو بزنیم پیداشیم اینا بریم یه جایی دستشون که راحت‌تر پیداشیم آتی پیلر فاطمه چون اینا آدمای خطرناکیه امکان داره هر کاری انجام بده شاید مسلح باشن شاید بکنه این نباشه گلاویزی بود نباشه هیچ موضوعی کسی نبا با خود نباید که باعث نبود فکر کنم به ترسن جمعیت زیادی بوری اگه به خودت تنها بیان خودت تنها برن اگه یه نفر با تو بیان یه نفر با خودت بوری هیچی نباشه یه چند نفر برداریم با خودت بورن که به ترسن اقدامی انجام بدن درگیری اصلا نکنیم با تجربه ردیابل پیداش کنیم
نگران نمون. فقط شما سعی کنید که بچه‌تون سیر ساله تحویل بگیره. نگران پولان نمون. پولان ما باید توسط اینو پیدا کنیم. یعنی تا بچه تمرینات نمیدم شما بچه آورده ما برو سیر ساله میشه ببینید بعد کیف بهشون بده. بگم اول با بچه ببینم. اگه گفتن اول بگم با بچه ببینم چه سالمه. بچه که نشونه دان سالم همراهشون کیف بهشون بده بچه‌تون خرید. تا بچه نگی کیف بهشون بده. آره این سرکار واقعا نباید کنیم دیدم گیر ما خون علیهشون اعلام شکایت کنیم باش هیچ گونه همکاری نکنیم اصلا سیش نگیم که پول بودیم تحویل بدیم پولی که تحویل بدیم اصلا هیچ اطلاعاتی از کاری که انجام بدیم بگی آقا دینه اصلا نبگیم تمومه نبگیم که ما پول بودیم بشیم اگه گفتن یه وقت پرسی پشکه چی کنیم بگوید ما از قانونی رو پیگیری کنیم اصلا هیچ اطلاعاتی در مورد پرونده دلیشون ندید چون احتمال دارید که نفوذی هم افراد ما در خدمت رسیم حتما شما کیفه که بشیده به ما بگوید تا ایرو با جی پی اس بگیرید در خدمت این مثلا یا علی نه باید ایدی اعتماد کنید نه باید واقعی بکنید دفاعش نصف کنه به نظر خب تینا ایرم من باید نه خدا رو تزیراتر برم نه اصلا کسی رو با خود میبرم من این رادیو بم داید رادیو بم دا قشن رادیو بینم داخلش نخ متوجه کنی ببین اصلا شب زیاد اتفاقی چیزی بیفته رو دیو خوابا وکیل هم نگاه که تو محمدی بدونست در جای گراید وکیل خدا اسم نیست الان فقط تنها کاری کنی بهش که هیچی نگه تمام میرم من امروز تماس گیرم یعنی اتفاق چیزی رسم همون بیامون دین هم تا چه کسی با هم برای اتفاقی چیزی من جلوتر بوسم کار دارم جلوتر بغل بوسم برمه نه تو نرم با دو وسیله بسونم برام کار دارم میتونم برم همین بغل جای بستم یه هر اتفاقی بی خبر باش حالا خیلی کنی با ما منتظر باشیم تا زنگ میزنه نه منتظر باشیم تا زنگ میزنه نه یه چاره نیست ولی خب ردیاب اینا خیلی خوبه ردیاب که بمونده نامشون باش از طریق همین ردیاب دیگه نیاز نیست خطر هم کنی به خاطر لنا اینا خطرناک ما دیگه نیم شوری باسه جاساس کنیم داخل کیف انشالله که امروز پیش کنیم چند جا آدرسی هم که دادن ما رو ندادم بابا ولی خودچه هیچ سری نخی پیدا نکرد نه حالا خیلی چه بکنی؟ منتظر تماس شد پیلامای کم رنمونه و وسیله لونه نفراخت مثلا رنمونه آماده کردی نه منه جور جبر کردی اگر با یه پیدل برداشت خیلی چه بکنی؟ یه ریسکه بقولی یا هندونه سربسته داخلش یا خواه یا نونم چه کنم اگه دست را بیش کاری نکنم بشم بواره چه اگه صبح لنانه کشتن با تا آخر عمری حسرت کنم بگم هیچ کارسی دورم نکردم ما بسید باید گفتم چه پلیس همینه در جریان پلیس در جریان پده چطور پلیس در جریان
حالا رای تا رادیو بسه هم یکیش گاهی چه بینه کی یکشون بینه لا پیلن که اگر بدون جوسن دومینه نجورن آنم تا کنم الان شغل منتظرم تماس بگیرن. بابا این خیلی خبره میگم چه این قدر خبره نه چه شاید ساک جا و جا کنه چه بخوام؟ میگم چه حالا یه چه بخواه ناراحت نکن دست کنه چی یا بیان تا بکنه زنگ پیام دارم خبرم سراد نیست. همه تو وقتی میاد. نه مشکنه. تا میگم بیای. تو خودت نخبره؟ عمرم رو من چه خاکی سرم بزن. درسان دوباره بفهمه. نه هاتو. نه نگم چون؟ نه مشکنش نمیخواد. گفتم خود بتونی. و آمازون خود میکنه. از زنگ زن؟ پیام دایم برم هم وقت دور خواب بیام. اینه تا میریم داخلش. رادیو بله؟ نشونی؟ نه باش بیا شما تا ما جاساز شکم داخلش. همین قسمت کوبیو. خبری اشنوبی طوفانی هم اومه کم زنگ نزیو سپارو من اگه زنگ زنم جاساز شو خوشه الو بفرمایید سلام پاکونی اومم جایی که گویی بابا شبیه چی ببره سریع کمی مزارات کوکی ما بیم بریمش پدوارم دو تا ما پیله دادیم مخوانی ترا پیله برداشتی برده چی کنم نه داشت همین از چیره مثل دو تا مردم کن پیله برسه مزارات باشه من خداحافظ ما خود رادیاب داریم داخل اینجا الموبره تا میرو فکر کنم ها الو ببینم ببرید این مزارات چی ببینم میرو مثلا ما مطمئن بودیم که پیلن خوبیه آدرس برده دمه دو بود نه خوکی نه کی میره خب بگو بس هم کورینه که تو منو ببینی تو برام خموش وقتی کن دیارت کورینه برا باری برای این زای قایم بمون تا بیا باشه رم برای بالا دور بزنید رو همین قاب واسه ببینم اون اپراتور نه حالا دور بزنید میری ازا برسیم اپراتور که بدا بشه اگه به چه منده چه ایو هدفش پیل بیه کار ناره
نبینه نیروهای ما بی نه یونیس چی بیا چی بیا گالنا وایشونه کامو برم نه یه وقتی ترسن فراری کنه نیواسن دورم وایشونه هیچی نگو نخوانتش کنن هیچیشون نگو وایسا برا رفتن برا با ماشین بیا با ماشین بریم بریم دنبالشو بیشتر بریم همین وایس خوشه انگار ها لنا پیدا شدی؟ کی بردت؟ کجا بودی لنا؟ کی مرده؟ کی؟ مامان کیه؟ کی بود؟ کجا بودن؟ چقدر کثیفه کجا بودن؟ اونجا بودن؟ برده بودنت کجا؟ بریم کجا؟ بریم خونمون؟ ما قربونت برم چند چه بود چرا نه؟ ماما قربونت برم مامانی ماما ترسیده بودی؟ آره؟ بریم میریم الان باشه ماما چیه مامانی؟ ترسیدی؟ آه جونم بمیرم برات که ترسیدی دیگه پیش خودمی مامان اذیتت نکردم؟ اذیتت کردم؟ الهی بمیرن مامان پیداشون میکنن بیچارهشون میکنن قربونت برم زندگی من فدات بشم کی؟ اسب؟ آره مامانی قربونت برم دورت بگردم نه مامان بس تموم شد مامان بس قربونت برم تو پیش خودم به قلم کن صرف قلم کن باش صرف قلم کن آروم باش ماما آروم باش ترسیه بنده خدا آروم باش ماما نگاه کن چی شد بیا بقلم باشه ماما بقلت میکنم صرف بقلت باشه دیگه بدت نمیکنم ماما دیگه بدت نمیکنم چی؟ ترسیده بودی؟ خیلی؟ جونه دلم نفس من بهش همون لباسش خیلی کثیفه نفس من